دختر غمگین و تنها بدی شکست شده تسلیم دردا، مثل یه دیوونه زل زده به گوشه اتاقش و حرف میزنه با تصویر ارباب. اون یه آدم افسرده است و تک تک جیباش از هر قرص هست، بی حاله مثل یه آدم مس مرده است. سمتش نرو که اون یه شکست خورده است. رنگ دیوارای اتاقش مشکیه، باش حرف بزن اصلا نمیدونه عشقیه. چشماش خون و موهاش ایزدد، زیر پلکش تتو گاد ایزدد. تختش تابوته، اتاقش زندونش، زندگیش کابوسه، اشکاش مهمونش، تو فکر سویسته ولی امیداره که دوباره پیدا شه. قصه من قصه شب، فریاد درون قصه درد. قصه من مثل یه مرد که ساقی مردم و دشت شهره. قصه من پرواز بود اما فشاری رو سیریم نبود. قصم مثل فرهاد بود اما هیچ کجا شیرین نبود. قصه من جرأتم بود که دلیل محکم قدرتم شد. قصه من باختنم بود که دلیل محکم بردنم شد. قصه من عین فیلم بود که دلیل داشتن دشمنم شد. و قصه من خود زندگیم بود که دلیل محکم مردنم شد.